سلام. این ویدیو رو داریم تو روزایی ضبط میکنیم که حال هیچ کدومون خوب نیست. توی دی ماه وقایع اتفاق افتاد که همون ازش با خبریم و هممون پر از خشمیم و یه جورایی نمیدونیم باید به کی واکنششون بدیم، چجوری واکنششون بدیم. بعد از چند هفته قطعی اینترنت، بعد از صدمه برنامه‌های هممون، چه کسایی که آنلاین شاپ داشتن، بیزنس داشتن، چه آدمای معمولی، چه کسایی که مثل شما داشتن درس میخوندن، همون صدمه دیدیم و واقعا روزای عجیبی بود و الان هم زیر سایه جنگیم و خیلی فکر کردیم که چی کار بکنیم، چجوری بریم جلو، مثلا میشه رفت جلو یا نه. ولی غیر از جلو رفتن آیا چاره‌ای هم داریم؟ خیلی فکرهای خوب داشتیم که چه کارهای جدیدی بکنیم، اما لابلای همه این ناراحتی ها و اشک ها و حالای بد یه فکری به ذهنم رسید که چجوری بتونیم بیشتر کمکتون کنیم، بیشتر با هم یه در تعامل باشیم. مثلا بعد از قطعی اینترنت یوتیوب در اساس نبود، خودمون نمیتونستیم آنلاین بشیم، هیچ کاری نمیتونستیم بکنیم و به ذهنم رسید که یه پادکست رو بندازیم، یه پادکستی که خیلی دوستانه باشه، یه پادکستی که با هم دیگه بیشتر تعامل بکنیم، با هم بیشتر صحبت بکنیم و به خاطر همین میخوایم رادیو تافل رو بندازیم. امیدواریم که از دل روزهای سخت با کمک هم دیگه بتونیم که بیشتر به هم کمک کنیم. نمیگم من به شما، به هم دیگه، هممون به هم میخوایم کمک کنیم. توی رادیو تافل چیزی که به ذهنم رسیده اینی که بیایم و دغدغه هامون رو مطرح کنیم، چیزایی که تو کلاس شاید نشه گفت، چیزایی که تویش لسن پلنی نیست. به عنوان مثال به ذهنم رسید که بچه‌ای که الان استرس دارن چیکار باید بکنن؟ روز امتحان استرس دارم. خیلی بچه‌ها میپرسن اگه اینترنت قطع شد چیکار کنم؟ اگه برق قطع شد چیکار کنم؟ و از اینجور چیزا، چجوری درس بخونم، صبح امتحان چی بخورم، چیزایی که بعضیاش مال امروزه ولی بعضیاش هم در واقع دغدغه‌های همیشگیه که تو لسن پلن ننوشته آقا شما صبح امتحان ساعت چند بری بیرون، تو لسن پلن ننوشته اگه برق قطع شد چیکار کن، تو لسن پلن ننوشته اگه اینترنت رو یکی دستش بره بهش بخوره و کوسه گاز بگیره و هزار تا اتفاق بیفته چیکار باید بکنم. میخوام درباره این صحبت کنیم. حتی صحبت کردیم با چند تا از دوستامون، بچه‌ای که امتحان دادن، با یکی دو تا روانشناس که بیان و در واقع با هم دیگه تعامل بکنیم، حرف بزنیم و دغدغه هامون رو به هم دیگه بگیم درباره امتحان تافل و آموزش. میتونید توی کست باکس ما رو پیدا کنید، داریم اپیزود ما آپلود میکنیم، هر هفته سعی میکنیم اپیزود داشته باشیم و با هم دیگه بیشتر صحبت بکنیم. امیدواریم که رادیو تافل هم یه قدم دیگه به سمت این باشه که بیشتر کمکتون کنیم، به هم دیگه بیشتر کمک کنیم. بچه‌ها مراقب خودتون باشید.